الو. الینا چطوری شما؟ خوب نیستم، واسه همین زنگ زدم. معذرت میخوام، اون موقع نتونستم باهاتون حرف بزنم. اما شما حالتون خوبه؟ چی شده؟ خیره ایشالله. میخواستم یه موضوعی رو بهتون بگم، برای همین زنگ زدم. بله شما راحت بگین، من گوش میکنم. مطمئناً موضوع خیلی جدیه که شما رو نگران کرده. خیلی خوشحالم که فهمیدین موضوع واقعا جدیه. غیر شما نمیتونستم با کس دیگه ای حرف بزنم. شاید تنها کسی که توی این مسئله میتونست بهم کمک کنه شما باشی. الینا راحت حرفتو بزن. چه مشکلیه که شما رو اذیت کرده؟ ببین آقا شهرزاد، یکی هست که همش داره منو تهدید میکنه. به تلفن خونه زنگ میزنه، به گوشیم زنگ میزنه، واسم پیام میفرسته. پیشش یه سری عکسام هست که برای همونا داره منو تهدید میکنه. رفته اون عکس‌ها رو به اسین نشون داده. اسینم باور کرده که من یه دختر خرابم. این همه اتفاق افتاده و تو الان داری به من میگی؟ آخه عقلم قد نمیداد. نمیدونستم چی کار کنم و چجوری حلش کنم. بعد یاد شما افتادم، واسه همین زنگ زدم. آقا شهرزاد، من فکر میکنم پشت همه این مسائل خانمتون حنا هست. برای اینکه حرف و اطلاعاتی بهم میده که فقط حنا اینا رو میدونست. و حنا قبلا خیلی واضح بهم گفتش که بی آبرو میکنه. مطمئنی؟ با اطمینان نمیتونم بگم، اما به اون شک دارم. وگرنه من با کسی دشمنی ندارم. من میخوام که شما این قضیه رو حلش بکنید، بهم کمک کنید. الینا شما مطمئن باشین و حتی فکر کنید که کار تموم شده است. اگه پشت این قضایا واقعا دست حنا باشه، پس من آروم نمیشینم تا وقتی که مجرم واقعی رو به سزاش برسونم. باورتون نمیشه که تو چه شرایطی هم. اون آدم زندگیمو برام جهنم کرده. شب و روز گریه میکنم. میتونم بفهمم الینا. الان میرم خونه و تا وقتی که این قضیه رو حل نکردم کار دیگه ای انجام نمیدم. شما لطفاً نگران نباشید. فقط ناراحت شدم که شما این همه وقت تنهایی اذیت و تحمل کردید. اگه شما این قضیه رو حلش کنید من راحت میشم آقا شهرزاد. من به کمکتون نیاز دارم. لطفا منو از این مصیبت نجات بدید. باشه الینا، من خیلی زود دوباره بهتون زنگ میزنم. واقعا ازتون ممنونم. خداحافظ. چقدر شهرزاد خوب رفتار کرد، مؤدبانه و با احترام. اسین هیچ وقت اینطوری حرف نزده. چقدر بینشون تفاوت هست. مردم راست میگن، مردای پخته فهمیده ترن. واسه همینه که شهرزاد همه مسائل رو خیلی خوب میتونه مدیریت بکنه.